سابسکرایب کردن چینل هم از یادتان نره. خود جناب امروز جناب میخوایم که یک گادر اتکایی ساده را که بوت ساید اوورهنگ باشه یا به دو طرف آویزان باشه این را میخوایم که ما تحلیل کنیم. به خاطر از این جناب در قدم اول شما در بخش نو پروژکت می در نو پروژکت این جناب در این بخش این جناب شما در بخش نو پروژکت که آمد این جناب شما برش چون سیستم و سیستم دو بودی است برش پلین انتخاب میکنین. در بخش پلین این جناب شما اینجا برش میگین که simply supported beam with both side overhang analysis. Simply supported beam with both side overhang system analysis میگنش یا میشه که بدون هم از او. این صرف یک نام است اینجا، بعد نام که بارین کدام مشکل نداره. یعنی یک گادر اتکایی ساده که دو طرفش آویزان باشه. دیگه قسمت جناب اگر خواسته باشین که لوکیشنش تغییر بدین لوکیشن انتخاب میگن. در غیر از او شما واحد طول نظر به سوال ما کس متر است و سیستم قوی ما کس یا سیستم واحدات کس اینجا صاحب تون فورس است. اینجا متر تون انتخاب میکنیم و بعدا برش میگیم اینجا که نکست و اینجا برش میگیم که اد بیم و فینیش. طریقه ترسیمی شکل اینجا صاحب با اشکال مختلفی که ما میفهمیم چی به شکل گرید یا چی به شکل نود میشه که در این سوال اینجا ما از نود استفاده کنیم. نود اولی اینجا قسمت پوینت سی است یا شروع سیستم است که 0 انتخابش میکنیم. بخش دیگه ما کس اینجا نقطه که است x ما 2 است و y ما 0 پس 2 0 انتخاب میکنیم. نقطه دیگه که است اینجا با که نقطه دی که است اینجا دی سافیر در هر جای که نود است اون امور شما برش میگیم. مثلا یک پارشن است که سایه یک ساید اوورهنگ است، دیگه پارشن وای وسطی است که دو نود داره و یک کم از آخری است که او هم یک اوورهنگ است. یعنی مکمل شما یک نود، دو نود، سه نود، چهار نود شما باید انزرت کنین. حالا دو نود انزرت شده اینجا نود سیومی که است اینجا صاحب 2 1 و 8 دیگه 10 و 0 و یک نود دیگه هم اینجا انزرت میکنیم که 12 و 0. یعنی کل اندازه را از این مبدا برش میدیم از کوردینیت سیستمی که معرفی شده. روی اسکرین کلیک میکنین در قسمت اینجا فرانت الیویشن کلیک میکنین این قسمت اینجا ترسیم میشه. یعنی در این بخش فرانت براتون نشانش میده. وقتی که تنظیم شد اینجا در این بابت شما میشه که در بخش جیومتری و اینجا در بخش جیومتری اینجا شما برش بگین که اد بیم و اینجا برش بگین که اد بیم فرام پوینت تو پوینت انتخاب میکنین. از این نقطه به این نقطه کلیک میکنین، از اینجا به اینجا و از این نقطه هم به اینجا. بعدا باش میگین که اسکیپ. سیستم ما اینجا از لحاظ شکل خود منبرها که اینجا ترسیم شد. حالا اینجا ما مقطع را برش معرفی میکنین. در مقطع اینجا میشه که شما بیاین در جنرال یا میتونین که سپورت این حتمی نیست اینجا که حتما باید اول مقطع باشه. میشه که بیخی اول شکل جیومتری رو مکمل کنین بعد از برش مقاطع را برش معرفی کنین. در بخش جنرال به اینجا در بخش جنرال اینجا بالای سپورت کلیک کنین. در بخش سپورت اینجا یک اتکای موپن است، دیگه اتکای اینجا رولر است. در کرییت میگین، در کرییت اینجا پن انتخاب میکنین، اد میگین، بازم کرییت میگین و دیگه قسمت دیگه اینجا برش میگین که فیکس بات. در محور و اینجا ما رسترین یا مانع داریم پس صرف اون امور آزاد نمیکنیم، در تمامش اینجا چی میکنیم ریلیزش میکنیم و اینجا برش میگین که اد. آل اینجا شیفت ان کاس اینجا نود نمبر برای ما نشان میده و شیفت که اینجا امو بولت نودا را برای ما بولت میسازه اینجا. حالا دیگه قسمت طریقه اساینمنت اینجا با اگر اتکار شما معرفی میکنین 4 تایپ دارین شما. در این 4 تایپ اینجا assign to selected node، assign to view، use cursor to assign و assign to edit list است. در بخش اول اینجا شما سعی کنین که assign to selected node off است. off به خاطر از این است که از کرسر ما استفاده نکردیم و این فعلا اینجا select نیست که خود اتکار برای ما معرفی کنن. نظر به سوال ما اینجا نود دوم ما کس اتکای پن است. پس دیگه قسمت اینجا کرسر نود انتخاب میکنی، همین نود دوم انتخاب میکنی و اینجا برش میگی که assign to selected node on میشه و اینجا برش میگی که assign. و اونجایی که assign میگه که آیا the assignment method you have choose is assigned to selected node. Do you want to proceed? برش میگی yes. شما متوجه باشین که خود نود اینجا چی شد؟ انزرت شد. یا برش میگی کنترل زد. assign to view اگر هر دو اتکا اینجا مثلا یک نوع سیستم یک نوع اتکا می داشته باشه راستن اینجا assign to view میگی باش میگی که assign yes.
در تمام جایی که اینجا که نود باشه در اونجا براتون اعتکار چی میکنه؟ انسرت میکنه. کنترل زد چونی رقم از ما نیست اینجا با. طریقه دیگه که از اینجا به اساس خود این بالای نود کلیک کردن است توسط کرسر. برش میگه یوز کرسر تو اساین، بالای اساین که کلیک کنید اینجا خود اساینینگ آن میشه. بالای اما هر نودی که شما خواسته باشین که اتکا انسرت شود کلیک میکنین بوم اینجا سب چی میشه؟ انسرت میشه. اسکیپ کنترل زد. و طریقه دیگه که از یوز assign to edit list است. ای با کدام شکل است اینجا سب نود نمبر برش میتین و در اونجا براتون راستن مستقیم انسرت میشه. و اگر مثلا 4 نود داشته باشین و در 4 نود یا در 2 نود شما خواسته باشین که عین اتکا را انسرت کنین، بسیار به شکل ساده بر فرض مثال برش میگه که در نود 4 کاما اسپیس نود دوم کاما اسپیس نود سوم فرض میکنیم. این که فرض کردیم میشم نوشتارش به این شکل است برش میگه اساین. وقتی که اساین گفتی اتوماتیکلی این دست چی میکنه؟ اتکا را براتون انسرت میکنه. این شیوه خود بخش چیز اینجا با اینا اسکیپ میزنین کنترل زد میگیرین اینجا که اتکا پاس پاک شوه و بعد هم اینجا پاس میتونین که در کریت بین پن برش بگین ات و کریت و فیکس بعد اینجا این قسمت ها را پاس میتونین که ریلیز کنین و برش بگین که ات. حالا صرف ما میخوایم که از یوز کرسر تو اساین استفاده کنم، پن اتکا را اساین بگیرم، اساینینگ آن کنم کلیک میشه. و بازم اتکای رولر کسی اتکای دیگه ما که نود سوم کسی هست یک نود یا اتکای متحرک از دی. پس دی اینجا سب شما یوز کرسر تو اساین انتخاب میگین یا کلیک میگین سب این اتکایتان معرفی میشه. اسکیپ میزنید سب از لحاظ جیومتری شکل ما اینجا سب چی شد؟ تکمیل شد. میشه که ما هم نود را آف کنیم و هم نود نمبر. که طریقه آن آف از اینجا سب اگر شارتکت یادتان میره دیگه قسمت اینجا سب روزگان براتون گفتم که رایت کلیک میکنید استراکچر دیاگرام لیبل آن میکنید سب یا داتا به لیبل میرید سب از این طریق اینجا سب نود نمبر و نود پوینت اینجا سب براتون نشان میده. کنمو شفت ان شفت کاس و با این ترتیب اینجا سب اگر شما خواسته باشین که این سافیر اینجا سب یک کار است که شما به خاطر که یک سیستم انالایز کنین باید برش یک مقطع را باید برش معرفی کنین. اگر معرفی نکنین و بخواین که انالایز شوه باز براتون ایرور نشان میده. ایرور یعنی اینجا سب جواب براتون باز نمیده. من کدام پروسیجر را پیشتان مانده. باز طریقه استفاده از اینجا سب طور است که وقتی که اگر شما خواسته باشین که تنها نظر به کدام پوینت لود یا لودایی که شما برش معرفی کردین نظر به او براتون سیستم انالایز کنه مقطع را برش معرفی میکنین، اما وزن ذاتی یا سلفویتی که هست شامل محاسبات نمیسازینش. پس به اون اساس اینجا ما کار میکنیم که در بخش اول در پراپرتی می مقطع را برش معرفی میکنیم اما وزن ذاتیش با شامل محاسبه نمیسازیم. پس به اون اساس در تاب پراپرتی میم در پراپرتی اینجا در دیفاین میم در دیفاین اینجا در یک قسمت مقاطع مختلف وجود داره که هم بخش سرکل، رکتنگل، شکل تی، ترپیزویدال، جرنال، تاپرت و اشکال اساین پروفایل که اگر شما کدام مقطع استیلی اگر داشته باشین که انگل باشه، دبل انگل باشه، بیم، کالم یا چینل هر شکلی که باشه از این طریق. در غیر از اینجا بالا چون از ما مقطع به خاص سیستم‌های گادری البته یا با عناصر ساختمانی که شکل گادر را داشته باشه معمولا که از مستطیل استفاده میشه. پس به اون اساس ابعاد اینجا ابعاد مقدماتی رو برش ما معرفی میکنیم که 50/35 برش انتخاب میکنیم. 50/35 انتخاب کنیم برش میگیم که اد و کلوز. حالا چون اینجا در تمام ممبرها عین مقطع را معرفی میکنیم پس برش میگیم که assign to view. assign to view رو کلیک میکنیم برش میگیم که assign yes. آریک اینجا در کلش اینجا چی شد؟ معرفی شد. یک موضوع دیگه که اینجا بیتا انگل که اینجا معمولا نیست در پایان مطرح میباشه. بیتا انگل اینجا وظیفه چی است که اگر شما خواسته باشین که مثلا یک مقطع پایه دارین که 50/30 باشه یا 60/35 باشه یا 70/35 باشه نظر به محاسبه نظر به همو محاسباتی که شما کردین یا نظر به مباد مقدماتی که شما نظر به تجربه خود انتخاب میکنین شما اینجا نظر به دیزاین میفهمین که
سمت طویل پایه باید در سمت کوتاه ساختمان باید باشد، چرا که اون طرف زیادتر مومنت وارد میشه. اما نظر به جیومتری که شما کار میکنین در سمت کوتاه در سمت کوتاه آمده و سمت طویل در سمت طویل ساختمان آمده. دال کی شما باید برعکس بسازین. به خاطر برعکس ساختن یا زاویه دادن خود مقطع شما میتونید که از بیت آنگل استفاده کنین. کلید بیت آنگل میگیرین، اینجا برش انگل این دیگری به اساس درجه 90 درجه یا هر لازم دیده که نظر به ساعت باشه او را زاویه را برش انتخاب میکنین، اوکی میگین، اساینش میگین، مستقیم اینجا سب چی میشه؟ مقطع را براتون زاویه میده یا میره براتون روتیشن براتون میشه یا دورانش براتون میده. خود چون حالا ما در گاده رسیم او را کار ما نداریم. بازم به خاطر اگر شکلی که خواسته باشین که همون شکلش ببینین، اگر بالای از شکل 3D رندر ویو سعی کنیم مثلا شما متوجه باشین که اگر ما زوم میکنم اینجا با شما سعی کنید که 50/35 با کدوم 50/35 با کدوم شکل افتاده، همین شکلی که باید باشه همون طرف نه. اما اگر ما اینجا بیایم باش بگیم که کلید بیت آنگل این انگل از زیر میشه 90 درجه اینجا دور بده، اوکی برش میکنی، این انتخاب میکنی، برش میگی که اساین تو ویو یا مثلا میگی که صرف این قسمت ها را معرفی میکنی برش یا کلش اساین تو ویو برش میگی یا used to assign to selected beams assign اوکی. حالا اینجا اگر شما دیگه بخش بین شما متوجه باشین که خود گادر اینجا براتون به این شکل یعنی خود مقطع را براتون روتیشن داده. داله که ما در پای گادر ها ضرورت نداریم اینجا، اما در پایه که ضرورت باشه شما میتونید که انگل برش بده. در غیر از اون ما بیت آنگل اینجا پس دیلیت میکنم و اوکی میکنم. خود بیت آنگل اینجا چی کردمش آفش کردم، پس ببینید که پس دالت اولی خود آمد. این بخش اینجا چی بود؟ بخش معرفی پراپرتی یا مقطع ارزی بود. حال اینجا در بخش دیگه اینجا شما لود اند دفینیشن مین. در لود اند دفینیشن اینجا به خاطر معرفی می پوینت لود و بار منتشره شما بالای لود کیس دیتیل مین برش میگین که اد در پرایمری دی اینجا و در پرایمری اینجا در یک قسمت لودینگ تایپ اینجا شما دید لود انتخاب میکنین که انواع مختلف بارها اینجا وجود داره. اما نظر به این سوال ما چه ضرورت داریم اینجا دید لود انتخاب داریم، دید لود ضرورت داریم که دید لود اینجا شما انتخاب میکنین یک شارکت برش میدی که دی ال و بعد برش میگین اینجا که اد و کلوز. حالا بالای خود این تاب دی ال که معرفی شد یا با وجود آمد حالا برش میگی که اد. اینجا هست اینجا که سلفیت است. سلفیت لود که هست اینجا با اینجا چون ما صرف میخوایم که نظر به می لود که ما داریم صرف نظر به می انالیسیس کنه و وزن ذاتی 50/35 که به شکل یک بار منتشر میه دی شامل نسازه، پس این ما سلفیت معرفی نمیکنیم. پس به اساس از یک نور میشیم میایم در ممبر لود. در ممبر لود اینجا شما نظر به این سوالی که ما داریم 4 دونه پوینت لود داریم و یک بار منتشره داریم که یک پوینت لود ما اینجا 6 تن فورس است، دیگهش 5 تن فورس است، دیگهش 8 است، دیگهش 3 و بار منتشره هم 4 تن فورس بر متر است. حالا بار منتشره اینجا دیگه قسمت شما میتونید که برش بگین که یونیفرم فورس قیمتی که ما داریم اینجا W1 که اینجا مقدار بار منتشره است که در اینجا شما بر قیمتش منفی میتین. چرا منفی میتین؟ چرا که کوردینیت سیستم محور وای که از جهتش به طرف بالاست باید خلاف از او باید عمل کنه، به او خاطر برش منفی میتین و مقدار بار منتشر چند است؟ اینجا 4 است. پس 4 را برش انتخاب میکنین. در اینجا با اگر شما متوجه باشین اینجا D1 D2 و D3 وجود داره. D3 که اینجا معمولا اگر از محور خنثی دورتر عمل کنن که معمولا نی در سوالایی که ما کار میکنیم یا در تعمیر و قضیات مطرح نمیباشه الا اینکه یک سایه مشخص باشه که از خود بار که ما بالای ساختمان وارد کردیم از محور خنثی دورتر عمل کرده باشه. در غیر از اون معمولا D2 که 0 میباشه. D1 که اینجا و D2 که اینجا. D1 که اینجا مثلا یک سیستم شما دارین مثلا کلش هست مثلا اینجا میخواین مثلا کلش 8 متر است، اما در 8 متر کلش اینجا بار منتشره نیست، مثلا 2 متر اول از اینجا خالی است. اینی 2 متر اولش که خالی که اینجا بینی را به نام D1 میگن و از 2 متر به بعدش که تا چقدر فاصله دیگه که اینجا ایلند داره این را به نام چات میگن اینجا D2 میگن. یعنی اینی فاصله که خود طول بار منتشر میباشه اینو چی میگیم اینجا D2 است. حالا سگین جسد امی سوال اول ما به شکل کار میکنیم که یک پارشن باشه، صحیح است؟ در پارشن جسد شما سعی کنید که خود ساحه وسطی که از 8 متر است، صحیح است؟ ما میگیم 2 متری طرفش اولش خالی است. ما دیگه که برش میگم 2 و دی 2 اینجا برش میگم که 2 1 4 دیگه چقدر میشه جسد 6. متوجه هستی جسد؟ حالا
این اگر انتخاب کنم و جی وای انتخاب کنم و برش بگیم که اوکی. حالا اینجا سب کلوزی را بگویم. اگر بالای از کلیک کنم و برش بگیم که یوز کارسر تو اساین بالای از کلیک کنیم سب تا کدام قسمت آمد؟ اون پارشن 4 متری آمد اما 2 متر اولش خالی است. و اینجا شما اگر متوجه باشین ادیت در اینجا سب من 6 گرفتم. 6 به خاطر از گرفتم که بار منتشر دیگه از اون شروع میگیره. خود منبر لنت ما که از 8 متر است 6 مترش که است حساب میکنیم 2 مترش خالی میمونیم یعنی دیدو را از شروع نوت حساب میشه. پس به او اساس دی یک ما که از 2 میگیری و دیدو که اگر بخوای که 4 متر باشه یعنی 6 منفی 2 4 4ش ورتان چی میکنی صاحب؟ باره که شما ضرورت دارین اساین میکنین. در غیر از او اگر سر تا آخر باشه یا صاحب اینی را 0 میگیری و اینی را هم 8 میگیری یعنی از فاصله 0 تا به 8 متری. حالا چنجش کو کلوزش کنی سر تا آخر برتان چی شد؟ خود بار منتشر معرفی کرد. اما اگر این را ادیت بگی اگر این را هم کلش اگر 0 هم بانی رسه مثلا یک معمولا بعض چوکات ها یا بعض گادان است که سر تا آخر کلش بار منتشر است مثلا یکیش 2 متر است یکی 6 متر. بازی شما کارو میکنین که اینیا را کلش 0 میمونه این را بگین چنج آل سکنین در اینجا که آسان شده شفت وی که نشان بدین کسی نو باز بایدش جور میکنیم. بار منتشر که براتون نشان دادیم جسب در چند متر آمده جسب 8 متر سر تا آخر دال کنجا ما چی گرفته بودیم کلش 0 بود. حالا اگر امی عین بار منتشر ما بگی انتخاب کنم و اساین یوز کار سر تو اساینینگ آن کنم جسب بالای از کلیک کنم در اینجا مقدر اساین میشه اینجا اساین میشه. یعنی مفهوم گپ چی است؟ اگر بار منتشر را شما دی یک و دی دوش 0 بانین با لنتای مختلف شما هم زمان میتونین که عین مقدار بار منتشر که داشته باشین در فی متر اساین کنین. اما اگر اینجا شما داشته باشین که بخش چی باشین جسب ایره مثلا اگر شما داشته باشین که بخش اولش مثلا ایره 8 بگیری ایره چین بگیرین جسب اتوماتیک جسب شما رو سعی کنید که این بار از او خارج شد یعنی مکمل کلش گرفت دال کو جای دیگه نداره جسب. متوجه هستین؟ به اون خاطر جسب ایره که شما به خاطر که اشتباه نشه ایره کلوز میکنیم دیلیت میگیم اثر دیل انتخاب میکنیم منبر لود انتخاب میکنیم یونیفرم فورس و ایره منفی 4 میگیری و در اینجا میجسه برش مکمل برش مو 0 و 8 انتخاب میکنی یا میره خمبانی اختیار بعد شما سردش عین کارا میکنن. و دایرکشن اینجا متوجه باشین که اینجا یکی شما لوکال اکسس دارین یا گلوبال اکسس دارین. اگر میلتون به شکل افقی باشه اگر لوکال بگیری یا گلوبال بگیری فرق نمیکنه. اما اگر میله تحت یک زاویه باشه اگر شما خواسته باشین که بار عمود بالای خود محور خنثی مقطع بار وارد کنین در اون حالت شما باید لوکال انتخاب کنین که اگر خواسته باشین که بار عمود عمل کنه باید در لوکال وای باید برش چی بگیرین صاحب؟ در اینجا برش لوکال وای بگیری که عمود بالای محور خنثی باشه. اما اگر مثلا میله تحت یک زاویه باشه اما بار کسی اینجا صاحب عمود بالای چی باشه اینجا صاحب؟ مستوی افق باشه در اون حالت باز جیوای شما انتخاب کنین بار با کدام شکل میه؟ به این شکل میه. خود چون حالا اگر میله افقی باشه فرق نمیکنه. دایی سوال ما اگر لوکال بگیری یا گلوبال کدام فرق نمیه. پس دایی حالت اینجا سب ما جیوای انتخاب میکنیم برش میگیم که ات پوینت لود اینجا سب 4 دانه پوینت لود داریم. دایی بخش اینجا سب شما در کانسنتریتد فورس میاد. در کانسنتریتد فورس اینجا سب مقدار پی ماکس اینجا سب چند است؟ اولش منفی 6 فاصله را برش صفریز دم شروع است. این 0 بون یا متبونی است مشکل نداره. بار دیگه ماکس اینجا پوینت لود اون 5 تن ماکس در فاصله 2 متری منفی 5 است. اینجا برش 2 انتخاب میکنی ات. بار دیگه ماکس اینجا سب بین وای وسطی کس اینجا سب 8 تن فورس است. از نود ای کس اینجا سب یا از نود اولی خود 2 متر فاصله داره. پس این منفی 8 میگیری هم 2 میگیری ات. و پوینت لود دیگه ما که اینجا سب 3 تن فورس است. 3 تن فورس و فاصله 6 متر انتخاب میکنین ات برش میگین کلاس. حالا 6 که اینجا سب اساین میکنی بالای ازی 5 انتخاب میکنی بالای ازی 8 انتخاب میکنی بالای ازی و 3 را هم انتخاب میکنی بالای ازی. حالا اینجا سب پیره اگر من اسکرول را زوم این زوم اوت میکنم خود اسکیل پوینت لود نظر به شکل که ما داریم تنظیم نیست.
به خاطر از اینکه ما شکل درست ببینیم رایت کلیک میکنیم، استراکچر دیاگرام میم، بالای اسکیل کلیک میکنیم. در اسکیل اینجا اینجا شما اپلای ایمیجیتلی کمان دارین. اگر اینی چک نباشه اینجا اگر شما اسکیل بتین اتوماتیکلی براتون نشان نمیده الا اینکه برش اپلای نگوین. به خاطر از اینکه همزمان که اسکیل تغییر میتین اونجا باید شما در ویو براتون نشان بده، به خاطر شما چی میکنین چک میکنین. حالا دیگه قسمت پوینت فورس اینجا اسکیلش چی میکنه باید خودش بزرگ باید بکنیم. اینجا نظر به خاص خود اندازش انتخاب میکنیم و برش میگیم اینجا که اپلای و اوکی. و یک بار منتشره هم شما دارین که در واحد وسطی است. نه دیگه قسمت حالا شما سعی کنین پوینت لودای ما که است با واحد 6 متریک تن است، اما بار منتشر ما کرد به کیلو نیوتن بر متر است. اینا ما میتونیم که ما واحدها را یکسان بسازیم. از کجا یکسان میشه؟ اینجا میره میشه شما برش بگین که چین گرافیکال دیسپلی یونیت بالای کلیک کنید. اینجا در اینجا برش بگید که فورس یونیت، در فورس یونیت اینجا برش بگید که مومنت، در مومنت خو امی متریک تن متر است. چیشان فرق میکنه؟ دیستریبیوشن مومنت است و همچنان دیستریبیوشن فورس، چرا که ما دیستریبیوشن فورس داریم دیگه. می بار منتشر که ما میگیم این انتخاب میگیری. اینجا چی برش انتخاب میگیری؟ متریک تن بر متر. اپلای میگی اوکی میگی. حالا سعی کنید اون 4 تن فورس که ما داریم همون چیز برای ما نشان میده. اینجا متوجه شدید با؟ حالا با این اساس وقتی که شکل جور کردیم لودینگ مکمل شد، از این بابت شما اینجا میایین در بخش انالیسیس، تاب انالیسیس. اینجا برش میگی که اد کلوز بالای مینوی انالایز مین، اینجا برش یا کنترل F5 یا بالای مینو مین برش میگی که رن انالیسیس. اینجا برش میگی که سیف. بخش انالایزش، در بخش انالایزش اینجا شما را سیو بتن میتین. اینجا stay in modeling mode. اگر شما بخواین که stay in modeling اگر خواسته باشین که بعض تغییرات دیگر را بیارین، خب شما میگین نه من در اینجا که در بخش مدلینگ ایریا هستم من اینجا می باشم. اگر شما خواسته باشین که انالایز ریپورت یا مو کدام نتایجی که آمده که عکس العمل ها رو چک کنیم و اکسل فورس و شیر فورس و بندینگ مومنت، شما در چی میرین؟ گو تو پست پروسسینگ مود. و اگر شما در اون بخش که انالایز ریپورت گرفته بودین که خواسته باشین که بعضی ریپورت براتون بده، شما باز میتونین که در ویو آوتپوت فایل برین. حالا چون ما آوتپوت فایل کار نداریم، در بخش چی کار داریم؟ گو تو پست پروسسینگ که ما گرافای داخلی رو سعی کنیم. این برش انتخاب میکنیم که دن. اینجا برش میگه که از سر چی؟ از سر اون دیل که ما برش معرفی کنیم. اوکی. حالا اینجا سب دیگه قسمت بخش اول دیسپلیسمنت به شما نشان میده که از این قسمت آن و آف میشه. اسکیل از اینم شما میتونید که استراکچر دیاگرام برین، اسکیل اپلای ایمیجیتلی. دیگه قسمت اینجا سب شما میشه که برش بگین که دیسپلیسمنت اینجا سب اسکیلش خورد میکنین. همو مقدار چی رو براتون نشان میده؟ اینجا سب مقدار اسکیل براتون نشان میده. و اگر خواسته باشین که انیمیشنش نشان بده، اینو برش میگین که اوکی. اینجا سب خود بخش انیمیشنش هم شما میتونین که چک کنین اینجا سب که با کدام شکل صورت میگیره. کیره باز دیگه قسمت اینجا سب برش میگین که دیفلکشنش اگر چک کنین اپلای. این نظر به مو شکلی که ما داریم میرسه، نظر به لودینگ این دیفلکشن علیحده شه. و سکشن دیسپلیسمنت اگر شما چک کنین با دیگه قسمت اما کل بار براتون مکمل نشان براتون میده که نظر به این لودینگ جسه بنتوی دیسپلیسمنت از دیگه. البته حالا بدون از اینجا شما میشه که در بخش بیم بین، در بخش بیم اینجا شما اتوماتیکلی قوای داخلی این از این قسمت شما میتونید که چک کنین. در بخش اول اینجا دیسپلیسمنت بود که ما چک کردیم. در بخش دیگه کس اینجا با اینجا FX است، اکسل فورس کلیک کنید اینجا 0 است چون ما اکسل فورس نداریم. دیگه قسمت دیگه اف شیر وای فورس است، یعنی در محور وای کلیک کنید اینجا براتون شیر فورس نشان میده. اینی قسمت که اینجا تحت یک میلان براتون نشان داده. اینجا این براتون به خاطر از این نشان میده اینجا که در این سافیر دقت دیاگرام بالاتر است، چون خود پوینت لود اینجا حیثیت بار منتشره را داره. پس در یک فاصله که خود بار منتشره که عمل کرده او را تحت یک زاویه براتون نشان میده که اونمو حیثیت یک بار منتشره که مو شیر فورسش یکیش مثبت به یکیش منفی، و قسمت خود انکلاین براتون نشان میده یا تحت یک زاویه یا میلان براتون نشان میده. حالا اگر خواسته باشین که قیمتای زیر چک کنیم، در ریزالت من، در ویو ولیوز من، در ویو ولیوز اینجا سب دیگه قسمت بیم ریزالت، در بیم ریزالت اینجا سب شیر فورس اند کار دارم و میدیم کار دارم و ماکسیمم انوتیت کلوز. دیگه قسمت شما سعی کنید که اینجا
شیر فورس ها را که براتون نشان دادم اینجا صاحب، اول اگر بیایم در این بخش اینجا صاحب که چی شوه مکزیمم شیر که اینجا صاحب در این قسمت ما داریم اینجا صاحب چند است؟ 23 که در اینجا 23 داریم. در اینجا صاحب چند داریم؟ 20 است. اون 20. در این قسمت 5، در این قسمت 6 و در وسط که اینجا صاحب چقدر است؟ 1 است. اینجا اما اونجا ما اینجا صاحب چند است؟ اونجا اناله وسط از این که است در فاصله 4 متری است دیگه. بالای زی منبر انتخاب میکنی، دبل کلیک میکنی، اینجا برش میگی شیر بندینگ، اینجا برش میگی که در فاصله 4 متری. در فاصله 4 متری اینجا به فای چند است؟ 1 است. اما در کدام فاصله صفر است؟ 2 اشاره چند بود اینجا صاحب؟ 4 1 2 1 اشاره 75. اینجا برش اینجا صاحب 3 اشاره 75 انتخاب میکنی، اینجا صاحب اینجا صاحب اف وای تان چی برآمد؟ 0 است. و در این قسمتی که 0 نشان داده اون شروع بار است که دو طرف دیگه چیزی وجود نداره، به خاطر براتون نشان داده که این قسمت بار پوینت لود که است اینو براتون در قسمت نشان داده. و اگر خواسته باشین که از این عکس بگیرین که بعدا باز در راپور انسرت شوه، در این قسمت شما برش میگین که تک پیکچر، برش نام انتخاب میکنه و برش میگه که اوکی که باز بعدا باز مکمل در بخش راپور که رسیدین باز مکمل براتون کار میشه. و دیگه بخش کسی نیست اگر اف وای کار نداره، اف زد کسی نیست مطلب چیه؟ اگر شکل 3 بعدی داشته باشین شیر فورس در محور مخالف که است، البته در محور زیتش هم حالا اینجا چون ما نداریم 0 است. و بخش تورژن هم ما نداریم، چرا کلش اینجا بالای محور خنثی است و خارج از محور خنثی چیزی نداریم. ام وای هم ما نداریم و ام زد که است امی محور که از خود امی سیستم است اینجا که محور مخالف میگیمش، چرا که خود کوردینات سیستم ما که است ایکس وای است، چرا که طول ایکس است و ارتفاع وای است، یعنی در مستوی ایکس وای افتاده مومنت محور مخالف است که ام زد است. پس اینجا برای ما دیاگرام نشان میده. حالا اگر خواسته باشیم که را انتخاب کنید جناب در بخش ریزالت من، در بخش ریزالت وی ولیوز بیم من اینجا برای اینجا شما چی انتخاب میکنین؟ میت ماکسیمم اندز که باز اگر خواسته باشه که تنها انجام ها رو چک کنی اند تنها چک میکنی، اگر ماکسیممش کار داشته باشه تنها ماکسیمم انتخاب میکنی و میت پوینت کار داشته باشه میت پوینت انتخاب میکنی. فرض کنیم من ماکس کار دارم اینتید، حالا سعی کنید ماکس برام نشان داد 10 12 و 32 از ما هم 10 12 و 32. اگر خواسته باشین که قیمت های دیگر هم براتون نشان بده، وی ولیوز من بیم ریزالت میت پوینت هم نشان بده، اند هم نشان بده، کلوز قیمت ها رو براتون نشان بده. متوجه شدین هستم؟ این همون بخش شکل ازی است. و اگر خواسته باشین که در هر نقطه که شما خواسته باشین که مومنت چک کنین، کرسر منبر انتخاب میکنین، شیر بندینگ کلیک میکنی، در بخش شیر بندینگ اینجا صاحب یک مومنت ما در فاصله 2 متری پیدا کنین. 2 متر اینجا صاحب اینجا مومنت ما چنده؟ 26. در فاصله دیگه که اینجا صاحب 4 2 6 دیگه داره اینجا صاحب 22. با این ترتیب در هر نقطه که شما خواسته باشین میتونین که در نقاط مختلف اینجا صاحب شما اینو هم به دست بیارین. متوجه شدین صاحب؟ باز اگر لودای مختلف داشته باشه باز لود کیسای مختلف شما میتونید که اینجا هم به دست بیارین. اینی دیاگرام مومنت است. اگر خواسته باشه که تغییر بده شیر وای هم نشان بده، اینجا براتون شیر امو ساحه رو تنها هم براتون نشان میده. و عکس العمل ها رو اینجا صاحب اگر خواسته باشین که در این قسمت شما بیاین در بخش استرس ها که اینجا صاحب یک خوبی دیگه از اینجا صاحب که استرس ها رو هم به شما نشان میده. استرس البته خود مقاطعی که در داخل از ایجاد میشه، اما بندینگ استرس که شما خواندین یا یا شیر استرس که است او را هم شما میتونید که مطالعه کنین. و در غیر از اونجا صاحب در بخش دیگه اگر ما پس را انالایز بزنیم اینجا صاحب go to post processing مود اینجا صاحب در اینجا اگر باش بگیم که در نود بیایم، در نود عکس العمل ها رو چک کنیم صاحب، اینو چک کنیم صاحب کرسر حالا ما اگر موقعیت از اینی عکس العمل ها رو بخوایم تغییر بدیم تغییر دادن نمیتونیم الا ای که ما چی رو انتخاب کنیم صاحب سلکت تکست کرسر انتخاب کنیم، کرسر هم میتونیم تغییر بدیم. حالا عکس العمل یک اینجا صاحب ای وای نود دومی ما که اینجا صاحب 29 است که اینجا هم ما 29 داریم و عکس العمل افقی هم 0 است و دیگه هم اینجا صاحب چقدر است 25 که با این اساس شما میتونید که یک سوال بسیار به شکل درست و دقیقش اینجا صاحب شما چی کنین تحلیل کنین.